Hello. So we're continuing in the Sermon on the Mount. سلام. به داستان هامون که درباره موعظه بالای کوه بود ادامه میدیم توی این ویدیو. And remember, in chapter 5, there are 6 different sayings that the Lord Jesus looks at. اگر به یاد داشته باشین از هفته گذشته توی اون ویدیو گفته بودیم که توی متی باب 5 توی این بخش 6 گفته متفاوت توسط عیسی مسیح گفته شده. And for each of them he says, you have heard it said this, but I tell you this. که تو هر 6 مورد عیسی میاد یک چیزی رو از حالا شریعت یا جایی نقل میکنه و میگه شنیده اید که گفته شده و اون قانون رو میگه و بعد در انتها میگه ولی من به شما میگویم و قانون جدید رو توضیح میده. And what he's doing is either taking parts of God's law, which he gave to Moses, که خب این 6 مورد یا یکی از بخش‌های قوانین خدا توسط موسی بود در عهد عتیق and showing how to think of it in a more spiritual, ideal way. که با گفتن اونها بهشون نشون میداد که چطور به یه روش معنوی تری به این قوانین نگاه کنن و بدونن که چه چیزی در این قوانین نهفته است. Or he's taking expressions which the people said and saying, no, this is what I say how you should behave. یا بعضی موارد هم یکی از گفته های اون معلمان مذهبیشون رو مطرح میکرد و میگفتش که در ادامه برشون توضیح میداد که چه چیزی درست هست. And we'll look at the second 3 of these now. خب سه موردش رو هفته گذشته تو اون ویدیو دیدیم و این 3 مورد دوم رو توی این ویدیو با هم بررسی میکنیم. So first of all, verse 33. آیه 33 متی باب 5 صفحه 1258. آیه 33. و باز شنیده اید که به پیشینیان گفته شده سوگند دروغ مخور بلکه به سوگندهای خود به خداوند وفا کن. So this isn't from a specific Bible verse in the law. این چیزی که اینجا عیسی گفته در مورد یک آیه خاصی تو شریعت موسی در مورد این قضیه وجود نداره. But it seems like a good rule. If you've made an oath to the Lord, if you've sworn something, then make sure you do it. ولی خب به نظر میرسه که قانون خوبی هستش. میگه اگر قسمی میخوری، قولی میدی، حواست باشه که اون کار رو انجام بدی و زیرش نزنی. And no doubt in Farsi you have expressions like I will swear by this that I will do that. که خب ما توی زبان فارسی چنین عباراتی داریم، مثلا میگیم به فلان چیز قسم میخورم که این کار رو انجام بدم. And you are wanting to show people that chashm, I will surely do that. و با این مدل سوگند خوردن یا قسم خوردن میخوان به اون طرف مقابل ثابت کنیم که حتما اون کار رو انجام میدم. But Jesus disagrees with this. ولی عیسی مسیح با این موضوع مخالفه. So verses 34 to 36. آیات 34 و 36 تا 36 رو میخونیم. اما من به شما میگویم هرگز سوگند مخورید، نه به آسمان زیرا که تخت پادشاهی خداست و نه به زمین چون کرسی زیر پای اوست و نه به اورشلیم زیرا که شهر آن پادشاه بزرگ است و به سر خود نیز سوگند مخور زیرا حتی مویی را سفید یا سیاه نمیتوانی کرد. So he says actually don't swear by anything. پس عیسی داره میگه اصلا به هیچ چیزی نباید قسم بخورید. And he says why would you swear by heaven? That's God. You can't swear on God's stuff. میگه چرا اصلا باید به عرش خدا قسم بخوریم؟ اون عرش مکانیه که برای خداست و ما نمیتونیم بهش قسم بخوریم. Why you swear on your head? You can't change it or do anything. یا مثلا چرا به سر خودمون قسم میخوریم؟ چیزی رو در سرمون حتی یک تار موش رو نمیتونیم تغییر بدیم. But he shows in verse 37 the real reason why he's not really for oaths and swearing. توی آیه 37 دلیل اصلیش رو که چرا نباید قسم بخوریم رو بهمون میگه. So verse 37. آیه 37 رو میخونیم. پس بله شما همون بله باشد و نه شما نه، زیرا افسون بر این شیطانی است. So Jesus says you should just be known for being good, faithful and honest. پس عیسی داره به ما میگه که انقدر باید صادق باشین که همه شما رو به صداقتتون بشناسن. Someone swears by something when they want to say yes I will definitely do that, trust me. معمولا کسی که قسم میخوره میخواد خودش رو ثابت کنه به دیگران رو بگه که حتما این کار رو انجام میدم، این کار رو حتما عملی میکنم. Jesus says why do you need to do that? عیسی به ما میگه اصلا چرا به چنین کاری احتیاج داری؟ نباید این کار رو هم بکنی.
If you say you'll do something, just do it. اگر میگین یه کاری رو میکنید پس عملیش کنید، انجامش بدید. And if you say no, you won't do something, don't do it. اگر هم بگین نه این کار رو نمیکنم، اون کار رو هم انجام ندید. In other words, just do what you say. Be honest. به عبارت دیگه عیسی داره بهشون میگه فقط صادق باشید. اون چیزی رو که میگین رو همون رو عملی کنید. When you've agreed to do something, just do it. اگر توافق میکنید که کاری رو انجام بدید، پس انجامش بدید. Anything more than that, he says, is from the evil one. میگه که هر کاری جدای از این باشه دیگه مربوط میشه به شرارت و کارهای شریرانه. If you are genuinely, truly honest and faithful, you don't need to swear by anything. اگر واقعا صادق باشین و کلامی که گفتین رو صادقانه عملی کنید دیگه نیازی به قسم خوردن ندارید. So he says to Christians, make sure you're known for your faithfulness. پس عیسی داره اینجا به مسیحی‌ها میگه حواستون باشه که کاری کنید با صداقتتون و با صادق بودنتون معروف بشید. Make sure that people trust what you say. حواستون باشه که مردم بتونن به حرفی که میزنید اعتماد کنن و اطمینان کنن که شما اون کار رو میکنید براشون. If you say you'll do something, they don't care if you swear by it or not. They just know, yes, he'll definitely do that. اگر کاری رو میگید و بعدش بگید که میخواین براشون انجام بدید، باید جوری باشه که دیگران حتی اصلا اهمیتی ندن که قسم هم بخورید یا نخورید. جوری باشه که مطمئن باشن اگر شما حرفی رو زدید حتما اون کار رو براشون انجام میدید. That's what we've got to be like. We've got to be truly honest and faithful. پس هممون باید دقیقا همینجوری باشیم. باید صادق باشیم، و باید کلامی رو که میگیم رو عملی کنیم. So everyone knows they can trust us. پس اینجوری دیگه همه میفهمن که میتونن به ما اعتماد کنن. So let's go on to the fifth saying. بیاین حالا ادامه بدیم. پنجمین موردی که عیسی در موردش صحبت میکنه رو بخونیم. So verse 38. آیه 38. نیز شنیده اید که گفته شده چشم به عوض چشم و دندان به عوض دندان. Okay, so now this is from the law of Moses that was given by God. این موردی که الان خوندیم یکی از اون مواردی بودش که خدا به موسی داده بود و از شریعت موسی بود. And it was in the context of when someone had done something and they had to pay it back or retribution had to be taken. این مورد رو، این قانون رو در رابطه با مواردی گذاشته بودن که کسی برای در مقابل یه شخصی خطایی یا کاری میکرد و بعد میبایست تاوان پس بده. So for instance, if someone had damaged something and they needed to damage something of yours and they needed to pay for it, you only took what it was worth. خب مثلا اگر یه کسی یه چیزی رو که مربوط به شما میشه رو بهش صدمه میزنه و خرابش میکنه و شما مجبوری پولی برای اون پرداخت کنی، تنها اون پولی رو از اون طرف میگیری که باید برای اون چیز پرداخته بشه. So it was to stop people from taking more in damages or retribution than they should. اینجوری با این قانونی که براشون گذاشته شده بود جلوی آدم‌هایی رو که می‌خواستن تاوان بیشتری بگیرن، خسارت بیشتری رو بگیرن رو می‌گرفت. But the people, saw it. They twisted it into a slightly different way. ولی خب مردم باز همین قانون رو یه جورایی تغییرش داده بودن. It was meant when someone did take retribution to limit the amount they took to only what was owed. این قانون برای این گذاشته شده بود که وقتی قرار بود تاوان چیزی پس گرفته بشه فقط تاوان اون چیزی گرفته بشه که میبایست براش پرداخت بشه و بیشتر از اون دیگه کسی پولی یا چیزی نگیره. But people started to see it as almost like a command that if someone damages you, make sure you take the right restitution. ولی خب مردم اومده بودن یه جوری دیگه ای از این استفاده میکردن. میگفتن اگر کسی به شما صدمه ای میزنه یا آسیب میزنه حتما شما هم تاوانش رو بگیرید و از این قانون حتما اطاعت کنید. Get what's yours. Have your honor. بهشون اینجوری فکر میکردن و میگفتن که با توجه به این قانون اون چیزی رو که مال خودت هست و حقت هست رو به دست بیار رو ازش بگیر. But Jesus says no. عیسی ولی گفت نه. So verse 39. آیه 39 رو میخونیم. اما من به شما میگویم در برابر شخص شریر ایستادگی نکنید. اگر کسی به گونه راست تو سیلی زند، گونه دیگر را نیز به سوی او بگردان. Now this is some of Jesus' most famous teaching. این یکی از اون تعالیم خیلی معروف عیسی مسیح. He says, forget retribution. عیسی میگه بیخیال انتقام گرفتن و تلافی باشید. And he gives a funny example. و بعد یه مثال جالب براشون میگه.
if someone hit you on the cheek, you could say, well, now I get to hit you on the cheek. خب عیسی میگه که اگر کسی یه سمت صورتت رو زد، خب شما میتونی بگی که خب منم میخوام تلافی کنم و شما رو میزنم، سیلی میزنم. Jesus says, no, instead, give them your other cheek to slap as well. عیسی میگه که نه، این کار رو نکن، بلکه حتی صورتت رو بچرخون که اون سمت صورتت رو هم سیلی بزنه. Now, he's not being very literal, saying if someone hits you, you must beg them to hit you again. خب اینجا منظور عیسی این نبوده که واقعا همین کارو بکنیم و اگه یکی سیلی بهمون زد صورتمون رو بچرخونیم ازش التماس کنیم بیا یه دونه دیگه هم بزن. He's showing what the attitude of a disciple should be. بلکه داره اینجا به ما نشون میده که رفتار یک شاگرد باید چجوری باشه. The disciple doesn't look for retribution. یک شاگرد نباید دنبال انتقام گرفتن و تلافی باشه. And he gives some other extreme examples to show the attitude disciples should have. و بعد خب یه مثال دیگه‌ای هم میزنه که نشون بده یک رفتار یک شاگرد باید چجوری باشه. So verse 40. آیه 40. و هرگاه کسی بخواهد تو را به محکمه کشیده، قبایت را از تو بگیرد، عبایت را نیز به او واگذار. So if someone's trying to take your coat, give him other clothes as well. پس داره میگه اگر مثلا یه نفر لباست رو میخواد، چیزی بیشتر از اون چیزی که میخواد رو بهش بده. Or verse 41. یا مثلا آیه 41. اگر کسی مجبورت کند یک مایل با او بروی، 2 مایل همراهش برو. So if someone forces you to go 1 mile, say I'll go 2. در ادامه باز یه مثال دیگه میزنه، میگه یکی میخواد که 1 مایل باهاش راه بری، تو 2 مایل باهاش راه برو. Or verse 42. یا مثلا تو آیه 42. اگر کسی از تو چیزی بخواهد به او بده و از کسی که از تو قرض خواهد روی مگردان. If someone wants to borrow money from you, give them money. مثلا به میگه که اگر کسی پولی چیزی ازت میخواد قرض بگیره بهش بده. Now we have to be very careful in understanding what Jesus is saying. باید خیلی دقت کنیم و با دقت فکر کنیم ببینیم عیسی چی داره بهمون میگه اینجا. For instance, he's not saying if anyone asks something of you in every situation you have to give it. مثلا این رو عیسی نمیگه که هر کسی تو هر موردی چیزی ازت خواست باید حتما اون رو به اون شخص بدی. For instance, if someone asks for money and you know they're going to do something bad with it, you could say, actually no, I won't give you that money. مثلا اگر کسی درخواست پولی از شما کرد و شما میدونید میخواد اون پول رو در راه بدی استفاده کنه، خب میتونید بگید نه و اون پول رو به اون شخص ندید. What Jesus is doing is using some very almost extreme examples to show what our attitude should be like. اینجا خب عیسی مسیح داره از این سری مثال هایی که خیلی حاد هستن، خیلی بزرگ هستن و فاش هستن استفاده میکنه که فقط با این مثال ها به ما نشون بده که رفتار ما مسیحا باید چجوری باشه. And when we see all these examples, it shows an attitude that is giving, that doesn't want to keep taking and taking. که وقتی این مثال ها رو میبینیم و رفتاری که عیسی برای ما معرفی میکنه که باید داشته باشیم رو متوجه میشیم که باید رفتارمون اینجوری باشه که همیشه به دیگران کمک کنیم، نه اینکه فقط منتظر این باشیم دیگران به سمت ما بیان و اونها به ما کمک کنن. So if someone does something to me, I'm not thinking about revenge or retribution. پس اگر کسی یک کار بدی در حق ما انجام داد نباید به فکر انتقام و تلافی باشیم. I'm happy to forgive. باید ببخشیمش. I don't always have to be trying and getting what's mine. نباید همیشه به این فکر باشیم که اون چیزی رو که میخوایم رو به دست بیاریم. And I don't always want to be going out for my honor and getting what's mine and revenge. و نباید به فکر این باشیم که تمام چیزایی رو که دوست داریم رو فکر میکنیم حقمونه رو به دست بیاریم و فقط گیرنده باشیم از دیگران و یا تلافی کنیم و انتقام بگیریم از دیگران. It's showing an attitude that is more giving than taking. پس اینجا داره به ما این نگرش رو نشون میده که باید بیشتر به دیگران کمک کنیم تا اینکه بخوایم فقط گیرنده باشیم و به دنبال کمک از دیگران باشیم. So going back to the original saying, it's not saying that we should get retribution like people thought at the time. Jesus says no. پس اگه برگردیم به اون جمله اصلی که عیسی اولش مطرح کرد، به این معنا نیستش که باید به فکر تلافی و انتقام باشیم. خود عیسی گفته نه، نباید انتقام بگیرید. And it even shows how Jesus' teaching really
shows the spirit behind God's law to Moses. که به ما نشون میده که تعالیمی که عیسی اینجا داره به ما میگه چطوری داره اون درس معنوی رو که توی شریعت موسی بوده رو داره به ما یاد میده. Remember, the law to Moses said eye for eye, tooth for tooth. یادتون هست که توی شریعتی که موسی گفته بود چشم به ازای چشم، دندان به ازای دندان. And that was to stop people taking more retribution than they should when they did take retribution. و این قانون برای این براشون گذاشته شده بود چون که اگر کسی خطایی میکرد جلوی اون شخص رو بگیره که بیش از حد لازم تلافی نکنه و فقط در همون حدی که خسارت دیده طلب کنه. Jesus says, well, think about that law and actually take it further. Don't take any retribution. عیسی میاد از این قانون استفاده میکنه و بهشون میگه حتی اصلا یه قدم برید جلوتر، اصلا به فکر انتقام هم نباشید. So whatever teaching there is, Jesus is always saying, how can we take it further? What's the best we can do? پس هر جایی توی این موارد که عیسی داره یه تعلیمی میده، داره بهشون میگه که چیکار کنن که یه مرحله برن بالاتر، اصلا اون خود اون قانون رو هم فراموش کنن و حتی به فکر انتقام هم نباشن. And now finally the sixth saying. خب میرسیم حالا به ششمین موردی که عیسی مطرح میکنه. Verse 43. آیه 43. شنیده اید که گفته شده همسایه‌ات رو محبت نما و با دشمنت دشمنی کن. So the law did say, love your neighbor, the law of Moses. توی شریعت موسی گفته شده بود که همسایه‌ات رو محبت کن. But the people had added this second bit saying, hate your enemy. ولی بخش دوم رو مردم خودشون به اون قانون اضافه کردن و در ادامه گفتن که با دشمنت هم دشمنی کن. And they thought this was good teaching. و خودشون که این قانون رو اضافه کرده بودن فکر می‌کردن که تعلیم خیلی خوبیه. They thought, absolutely, we love our neighbors, but we hate our enemies. میگفتن که قطعاً همین کار رو میکنیم، محبت میکنیم به همسایه هامون و با دشمنانمون هم دشمنی میکنیم. And Jesus says, no. عیسی بهشون میگه نباید اینطوری باشه. Verse 44. آیه 44. اما من به شما میگویم دشمنان خود را محبت نمایید و برای آنان که به شما آزار میرسانند دعای خیر کنید. So Jesus says, love your enemies. پس عیسی میگه حتی دشمنت هم محبت کن. Pray for those who are against you and are hurting you. و برای اونایی که مخالف با شما و بهتون آزار میرسونن برای اونها هم دعا کنید. No other religion has this ideal that Jesus gave us. هیچ مذهب و دین دیگه‌ای یه چنین تعلیمی که عیسی اینجا به ما داده رو بهمون نمیگه. There's no other religious teacher that says, actually pray for the people who are hurting you. هیچ معلم مذهبی در مورد این قضیه به ما چیزی نمیگه که برای کسی که بهت آزار برسونه حتی براش دعا کن. And that's because Jesus is the only teacher that has come truly with God's teaching. خب این فقط به این خاطره که عیسی تنها معلم حقیقی ماست و از سمت خدا میاد و این تعالیم رو از خدا گرفته. And he shows that in verse 45. تو آیه 45 همین رو نشون میده. بهشون میگه تا پدر خود را که در آسمان است فرزندان باشید، زیرا او آفتاب خود را بر بدان و نیکان میتاباند و باران خود را بر پارسایان و بدکاران میباراند. He says, if you love your enemies, you will be like God. پس بهشون میگه اگر حتی به دشمناتون هم محبت کنین مثل خدا میشید. Because God sends rain for the bad as well as the good. چون خدا بارون رو هم بر بدان میبارونه و هم بر خوبان. And what Jesus is saying is, loving your enemies is a key part of his gospel. چیزی که عیسی داره بهشون میگه اینه که محبت به دشمن یکی از مهمترین و کلیدی ترین بخش‌های تعالیم عیسی در انجیل هستش. Now this doesn't mean that in the final day God will not judge completely the unrighteous. این به این معنی نیستش که خدا در روز نهایی، در روز آخر کسانی رو که پارسا نیستن و خوب نیستن رو داوری نمیکنه. Because we know that God will judge the unrighteous. چون میدونیم که خدا حتی اونهایی که پارسا نیستن و خوب نیستن رو داوری خواهد کرد. But we leave that judgment to God who knows all things. ولی این قضاوت و داوری رو میسپاریم به دستای خود خدا که خودش در مورد همه اینها میدونه. And whilst we're here, we love our enemies and try and do good for them. و خودمون تا زمانی که هستیم فقط باید تمرکز کنیم به محبت کردن به دشمنانمون حتی و خوبی کردن به اونها.
This is very important for disciples. این موضوع واقعا برای شاگردان خیلی مهمه. We see why in verses 46 and 47. دلیلش هم توی آیات 46 و 47 گفته. اگر تنها آنان را محبت کنید که شما را محبت می کنند، چه پاداشی خواهید داشت؟ آیا حتی خراجگیران چنین نمی کنند؟ و اگر تنها برادران خود را سلام گویید، چه برتری بر دیگران دارید؟ مگر حتی اقوام بتپرست چنین نمی کنند؟ So Jesus says to them, look, if you love your friends and do good for your people that you like, that's nothing special. خب عیسی اینجا داره بهشون میگه که اگه فقط به دوستانتون و کسایی که دوستشون دارید محبت کنین، این که اصلا کار خاصی نیست و کار خاصی نکردید با انجام این کار. He says everyone does that. و میگه همه این کار رو میکنن. Even some of the worst people are nice to their friends and family. حتی بدترین آدم ها هم با خانواده و دوستای خودشون خوب هستن. And treating your friends well or treating people that you like well is not the sign of a good Christian. و خوب رفتار کردن و محبت کردن به دوستان و کسایی که دوستشون داریم یک نشونه از یک شاگرد خوب بودن نیست. The sign of a good Christian, a good disciple, is treating your enemies well. بلکه یک نشونه از شاگرد و ایماندار خوب بودن اینه که به دشمن خودمون محبت کنیم. Being kind to those who hurt you. اینکه با کسایی که بهمون آزار میرسونن مهربون باشیم. Praying for those who are against you. برای کسایی که مخالف ما هستن براشون دعا کنیم. If we're not doing that, we're not really true disciples. اگر این کار رو نکنیم واقعا شاگردان حقیقی نیستیم. And Jesus wants us to be true, complete disciples. عیسی از ما میخواد که شاگردان حقیقی و آدم‌های کاملی باشیم. Which is why he finishes with verse 48. واسه همینه که تو آیه 41 اینطوری تموم میکنه و میگه پس شما کامل باشید چنانکه پدر آسمانی شما کامل است. And this verse sums up the whole of the last two talks. این یه آیه کل دوتا ویدئوی قبلیمون و موضوع دوتا ویدئوی قبلیمون رو خلاصه میکنه. It's why Jesus kept saying, you've heard it said that, but I say this. برای همینه که توی این 6 مورد همش عیسی میگه شنیدید که گفته شده ولی من به شما میگویم. Because he says, I want you to try and be like God. چون بهشون میگه که ازتون میخوام که تلاش کنین و مثل خدا باشید. When it comes to behavior, when it comes to obeying commands, do the absolute best you can. در رابطه با رفتارهاتون و اطاعت کردن از فرامین تمام تلاشتون رو بکنید که بهتر باشین و بهترین چیزها رو انجام بدید. Go for the absolute ideal. برای ایدئال ها تلاش کنید که اونها رو عملی کنید. And don't settle for anything less. ولی و خودتون رو برای کمتر از اون نذارید و به کارهای کمتر خودتون رو راضی نکنید. Don't do discipleship half-hearted. وقتی میخواین این مسیر شاگردی رو ادامه بدین با کل وجودتون این کار رو بکنین، نه اینکه فقط یک بخشی از وجودتون بگه نه و یک بخشی از وجودتون تلاش کنه. Don't say I'll follow some commands but the hard ones, it doesn't matter. اینطوری نباشید که بگید یک بخشی از قوانین رو انجام میدم ولی اون جاهایی رو که سخت هست رو بیخیال میشم. Try and do everything perfectly as much as you can. تلاش کنید که تا حد امکان و تا جایی که میتونید همه چیز رو به صورت کامل انجام بدید. Not because you're trying to earn salvation. نه به این خاطر که میخواین نجات و رستگاریتون رو خودتون به دست بیارید. But you love God and want to be like him as much as possible. بلکه به خاطر اینکه انقدر خدا رو دوست دارید که میخواین همه چیز رو تا حد امکان به صورت کامل انجام بدید. That's what Jesus is trying to tell his disciples they should be like. اینجا هم عیسی داره تلاش میکنه که این رو به شاگرداش بگه و بهشون بگه باید این شکلی بشن. And that's what he says we have to be like. که به ماها هم میگه و از ماها هم میخواد که اینطور باشیم. Thank you very much. ممنون.